سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو و شما بسیار تشکری میکنم که این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوب و صحت و سلامت باشین. موضوع ویدیوی امروز ما در مورد آموزش آهنگ پشتوی بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشه. دوستای عزیز، ما در شروع ویدیو طبق عادت میخوایم که از تمام دوستای ما تشکری کنیم که کانال به هر نوعی که امکاناتش دارن سپورت میکنن. ما بسیار زیاد میخوایم که دوستای عزیز شما ویدیوها رو شیر کنین. لطفاً اگر امکانات دارین ویدیوها رو شیر کنین تا که هم کانال رشد بکنه و هم دوستای ما که در جستجوی نوع ویدیوها هستن اونا امکانات زیر پیدا کنن که این ویدیوها رو به دسترس خود داشته باشن. دوستای عزیز، ما هنوزم مصروف تات بلاول هستیم دوستای عزیز که دو راگش که راگ بلاول بود و راگ پهاری بود. ما ایده کار کردیم و هنوزم مصروف تات بلاول هستیم چون بسیار زیاد آهنگای افغانستان، آهنگای بسیار زیبای افغانی ما هست که در امی تات جور شده و ما کوشش میکنیم که یک چند وقت دیگه در امی تات مصروف باشیم. از دو خاطر ما امروز یک آهنگ بسیار زیبا را انتخاب کردیم، آهنگ احمد ظاهر عزیز او نارازی جانان zema که ایده میریم یک جای دوستای عزیز کار میکنیم. خب ما این آهنگ میخوایم که از اف بخونم. به خاطر از اف میخوانم که بسیار زیاد نوتای بالا دی استفاده نشده. البته این مقدر نوت دی استفاده شده. ساره گا ما پا تا پا نوت استفاده شده و ما اسکیل، یعنی اسکیل نوت های تات بلاول ما ایره میخوایم که یک نوع میجر سکیل است که ما این میال ایره که ما میخوانیم اف میجر سکیل میگن در موسیقی اروپایی و بین المللی، که ما امی اف میجر سکیل یا تات بلاول ما به خاطر دوستای عزیز از نامهای هندی میگیرم، برزی که اصطلاحات موسیقی هندی در بین افغانای ما بسیار زیاد رواج است و ما به خاطر از اینکه اینا را کارشان آسان کرده باشم و یک برشان ناآشنا نباشه وقتی که من اسکیل گپ میزنم، از اون خاطر من رپ میتونم برزو برزی که زودتر جذبش بکنن دوستای عزیز ما. خب این آهنگ به حساب F میجر سکیل است که ما یک دفعه امی سکیل مکمل اینجا آرو میکنم. دوستای عزیز، این گرچه که تمام نوت ها در این اسکیل نوت های شد هستند، اما در این آهنگ اردو ما استفاده شده. ساره گا ما اردوی ما استفاده شده. آهنگ از اینمی اف میجر کورد شروع میشه و آهنگ از پا شروع میشه. نارازی جانان zema، نارازی جانان zema، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان zema، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان zema. جانان zema، نارازی جانان zema، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان zema. آهنگ پس زیبا دمی اف میجر کورد دوباره استارت میشه.
خب حالا ما ایره امرای یک انگشت می نوازم. یعنی آلاب از اینجا که ما یک نقطه است دیگه، بسازیم یک نقطه را که به شکل آلاب میخوانیم، باز پس آهنگ از اونجا شروع میشه. یعنی آلاب هم از اون نوت است، پس و آهنگ از اون شروع میشه. نرازی جانان زما، نرازی جانان زما، پروتیم پا بستر که ذکر خوب ندو چشمان زما، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان زما. نرازی جانان زما، نرازی جانان زما، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان زما، پروتیم پا بستر که ذکر خوب می دو چشمان زما. ای آستایش دوستای عزیز و ملودی از اف شروع میشه، یعنی از سا به حساب شروع میشه. ساگابا بعد از ملودی دوباره آهنگ پس دمی اف میجر کورد استارت میشه. شما حالا ببینید که روی یک انگشت من ملودی رو کار میکنم. انتری آهنگ باز دوباره از امی اف میجر کورد است. دوستان عزیز شما من که اسکیل گفتم که نشان داده منی تمام نوتای شد بود و تنها ماسته که اردو نوتش استفاده شده، یعنی برای شما کلید امو آهنگ گفتم. شما میتونین که از اینجا شروع کنین، از هر جایی که شما میخواین شروع کنین. یعنی اگر این نوت برای شما بلند است، شما اسکیلتون میتونین از اینجا شروع کنین، از اینجا شروع کنین، از اینجا شروع کنین. هزار جایی که شروع میکنین تمام نوتای شده هستن و ما اردو نوتش استفاده شده. انترام از اینمی کورد است، یعنی اف میجر کورد و از سا شروع میشه. راشا ساپا مپا ساپا مپا راشا دلبر ستالخما پروتیوما رنزور پریشان. این امو ملودی است که فلر است، یعنی در بین یک موسیقی بسیار خرد است که در بین آهنگ استفاده میشه. اون قسمت هایی که آستایی و یا انترک تکرار میشن دوبار یک فلر استفاده میشه که یمی است. راشد بر ستالغما پروتیوما رنزور پریشان. یا هر رقمی که شما انتخاب میکنین، یا انتخاب میکنیم این رقم که
همراه یک انگشت. او ساری. یعنی به 3 نوع شما میتونید انتخاب کنین، یا این رقم او رشد دلبر ستالغما پروتیو مرنزور پریشان او نمیشتارم زما او نمیشتارم زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما او نرازی جانان زما او نرازی جانان زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما. حالا برای یک انگشت. رشد دلبر ستالغما پروتیو مرنزور پریشان او نمیشتارم زما او نمیشتارم زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما او نرازی جانان زما او نرازی جانان زما پروتیم پا بستر که زکا خوب میده چشمم زما. دوستای عزیز، این تمام آهنگ بود. میریم این آهنگ زیبا را در دادره تمرین میکنیم و ناگفته نمانه دوستای عزیز که من در قسمت شعر و کمپوزیشن از این معلومات ندارم. اگر شما میفهمین لطفاً در قسمت کامنت ها ما را هم همچنان در جریان بانین. لطفاً به بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو را ببخشین. من کوشش خود کردم و خواستم که بهترین ها را، یعنی بهترین اجرا داشته باشم برای شما، یعنی به شکل واضح و بسیار آسان بتونم که امی آهنگ کار کنم و تشریح کنم. میریم دوستای عزیز یک جای آهنگ با ریتم تمرین میکنیم و شما دوستای بسیار عزیز نازنین ما به خدا مسپارم تا ویدیوی دیگه. امیدوار هستم که شما را همچنان با خود داشته باشم. نرازی جانان زما